سال 2020 911 یک تماسی دریافت میکنه که توی این تماس یک آقایی میگه یه پسر بچه خورده زمین و هوشیاریشو از دست داده. این پسر بچه رو میبرن به بیمارستان و وقتی پلیس تحقیقاتش رو شروع میکنه میفهمه داستان خیلی با اون چیزی که توی تماس 911 گفته شده فرق داره. ماجرا خیلی پیچیده تر، فراتر و تلختر از این حرف هست. من ریتا هستم و توی این چنل پرونده‌های جنایی رو براتون بررسی می‌کنم. اگر محتوای جنایی رو دوست دارید همین الان سابسکرایب کنید و لایک باتن رو هم بزنید تا در انتهای پرونده فراموش نکنید. پرونده امروز مقداری دردناکه. البته ما این حرف رو راجع به تمام پرونده ها میزنیم، اما من انتخابش کردم به خاطر اینکه احساس کردم خوبه راجع به بعضی از مسائل صحبت شه، اطلاع رسانی شه. ماجرا داره توی لانگ آیلند اتفاق میفته در نیویورک سیتی و ما میخوایم برگردیم به سال 2013 تا از ابتدا همه چیز رو بتونیم بررسی کنیم. با زوجی آشناشیم به نام مایکل والوای 32 ساله و جاستینا والوای 29 ساله. مایکل پلیس بود، توی NYPD کار میکرد. جاستینا متولد آمریکا نبود، از مهاجرها بود و مدتی بود که مهاجرت کرده بود به آمریکا. مایکل و جاستینا با هم آشنا میشن و توی سال 2004 با هم ازدواج میکنن و زمانی که ما داریم این پرونده رو تعریف میکنیم موقعیه که 9 سال از ازدواج و زندگی مشترکشون گذشته. این زوج صاحب 3 فرزند میشن، 3 پسر. انتونی که سال 2009 به دنیا اومد، توماس که سال 2011 متولد شد و اندرو که سال 2013 به دنیا اومد. دلیلی که من بک‌گراند خیلی زیادی به شما ندادم درباره رابطه و زندگی مایکل و جاستینا به خاطر اینه که اطلاعات خیلی زیادی راجبش وجود نداشت، منتشر نشده. ما نمیدونیم مایکل و جاستینا دقیقاً چجوری با هم آشنا شدن، اوایل زندگی مشترکشون چجوری بوده، گذشتهشون دقیقاً چی بوده، دوران کودکی خودشون به چه صورت بود. تنها چیزی که ما میدونیم زمانی که توماس به دنیا میاد، بچه وسطیشون، مشکلات توی زندگی هر دوی اینا شروع میشه. مایکل همیشه به عنوان یک آدم بی‌عصاب و کم طاقت تعریف میشد توسط اطرافیانش. از این آدم‌هایی که هر چیز کوچیکی میتونه عصبانیش کنه، بیش از حد عصبانیش کنه و بعد از اینکه مدتی میگذره عصبانیتش هم خیلی زود فروکش میکنه. اما فراموش نکنیم افرادی که خیلی زود عصبانی میشن و این موضوع رو توی خودشون درمان نمیکنن، این عصبانی شدنه به مرور هی بُعدهای بیشتری میگیره، شاخ و برگ پیدا میشه براش، هی شدید و شدیدتر میشه و دیگه به یه جایی میرسن که بابت هر چیز کوچیکی عصبانی میشن. عصبانیت‌های شدید، عصبانیت‌هایی که خیلی وقتها کار دستشون میده، کار دست اطرافیانشون میده و اتفاقهای جبران ناپذیر میفته. و این راجب مایکل هم صدق میکرد. مایکل به مرور زمان رفته عصبانیتاش بیشتر و بیشتر میشد، خشمگین تر میشد و بیشتر طول میکشید تا آروم شه. حالا جوری شده بود که هر چیز کوچیکی میتونست باعث ناراحتیش بشه. هر چقدر که بیشتر زمان میگذشت، سخت‌تر میتونست عصبانیت و خشمش رو کنترل کنه و این به این معنا بود که به مرور زمان شروع میکنه به کتک زدن جاستینا و اون رو مورد سوء استفاده قرار میده. جاستینا خیلی میترسید وقتی این رفتار رو از مایکل میدید، اما از یه طرف هم آرزوهای بزرگ داشت. به قول خودمون با 1000 امید و آرزو با مایکل ازدواج کرده بود و الان 3 بچه مشترک داشتن با هم. تمام مدت امیدوارم این مسائل حل شه. ما قرار بود یه خانواده خوشحال و شاد باشیم با هم، اما مایکل با این خشم زیادش همه چیز رو داشت خراب میکرد. خشونت‌ها رو میدید، مورد آزار و اذیت توسط مایکل قرار میگرفت اما هیچی نمیگفت. اصلی ترین دلیلش هم به خاطر این بود که 3 بچه مشترک داشتن. امید داشت که بالاخره مایکل متوجه این رفتارهای اشتباهش بشه و یک تغییری توی
رفتارش به وجود بیاره. امید داشت که هر چقدر تحمل کنه این مسائل رو، بالاخره یه روزی مایکل بیاد و بگه من بابت تمام کارهای اشتباهی که کردم پشیمونم، بابت تمام خشونت‌هایی که به خرج دادم پشیمونم و از اینجا به بعد میخوام یک همسر خوب باشم برای تو، یک پدر خوب باشم برای بچه‌هامون. اما هر چقدر که زمان میگذشت این موضوع توی مایکل بدتر و بدتر میشد. اون نه تنها بهتر نمیشد رفتارش، بلکه خشن‌تر هم میشد. سال 2014 گندش در میاد که مایکل با یه خانومی وارد رابطه شده به نام انجلا. مدتی این دو نفر با هم در ارتباطن، با هم سکس میکنن، با هم زمان زیادی رو میگذرونن و این در حالیه که الان مایکل متأهله، همسر داره با 3 پسر. دیگه اینجا میشه که جاستینا میگه من نیستم، دیگه نمیتونم تحمل کنم. اخلاق و رفتارهای بد داری؟ گفتم باشه. مشکل کنترل خشم داری؟ گفتم باشه. من رو کتک میزنی، از من سوء استفاده جنسی و جسمی میکنی؟ گفتم باشه. اما خیانت هم داری میکنی؟ این یکی رو دیگه نمیتونم تحمل کنم. در انتها تمام دلایلی که تا اونجا داشت واسه خودش می آورد، من به خاطر بچه‌هام از این رابطه نرم بیرون، ممکنه آیندهشون خراب بشه، ممکنه ناراحت بشن اگه پدر و مادرشون پیششون نباشه و بلا بلا بلا، چیزایی که ما خیلی وقتها اشتباه به خودمون میگیم در حالی که باید از اون زندگی بریم بیرون. اینا همه رو میذاره کنار و تصمیمش رو نهایی میکنه. میگه دیگه وقت پایان رسیدن این زندگی مشترکه. میره درخواست طلاق میکنه که مایکل رو طلاق بده و سال 2015 یک جنگ طلاق بین این زوج شروع میشه. جنگ به معنای واقعی. از اونجایی هم که میتونیم حدس بزنیم اصلی ترین موضوع این جنگشون برای طلاق راجع به گرفتن حضانت بچه‌ها دست خودشون بود. جاستینا میگفت من میخوام حضانت بچه‌ها دست من باشه، به خاطر اینکه مایکل آدم بی‌مسئولیتیه، مایکل کسی بود که خیانت کرده، مایکل نمیتونه پدر خوبی برای بچه‌ها باشه، مایکل مشکل کنترل خشم داره، آدمیه که چندین و چند بار من دیدم سر بچه‌ها فریادهای زیاد کشیده و من اصلا اعتماد ندارم این آدم بچه‌هامون رو بزرگ کنه. مایکل هم میگفت نه، اگر تو میخوای از من جدا شی، بچه‌ها باید مال من باشن، حالا فارغ از این که من بتونم پدر خوبی باشم یا نه. دادگاهشون ادامه پیدا میکنه تا سال 2016 و سال 2016 مایکل یه حرف عجیبی میزنه توی دادگاه. این موضوع رو مطرح میکنه که میدونین چیه؟ جاستینا داره از بچه‌ها سوء استفاده میکنه، داره بهشون آسیب وارد میکنه. حالا میگفت این سوء استفاده ها به چه صورته؟ از زبون مایکل میگفتش که جاستینا به بچه‌ها آب نمیده، غذای کافی نمیده، حتی وقتی مریضن نیاز دارن برن دکتر یا مراقبت‌های شخصی انجام بشه براشون، این مراقبت‌ها رو انجام نمیده. اصلاً اهمیتی نمیده به بچه‌ها. پس برای چی باید از بچه‌ها نگهداری کنه؟ اون آخرین مورد رو که وقتی مریضن بهشون اهمیت نمیده رو میدونید از کجا آورده بود؟ دقیقاً چند هفته قبل انتونی پسر بزرگشون سرما میخوره، مریض میشه و جاستینا پیش خودش میگه اونقدر وضعیتش بد نیست که بخوام ببرمش بیمارستان و حالا درگیر پروسه بستری کردن بکنمش، خودم میتونم براش درمان خونگی انجام بدم. و مایکل داشت میگفت به خاطر این کار، به خاطر اینکه جاستینا نبردتش بیمارستان بستریش کنه، به خاطر یک سرماخوردگی ساده، به بچه‌ها اهمیت نمیده. مایکل میگفت انتونی حالش خیلی بد بود و باید میرفت بیمارستان. این حرفایی هم که میزنه توی دادگاه در آخر تاثیر خودش رو میذاره. توی سال 2017 قاضی تصمیم میگیره که حضانت کامل این بچه‌ها رو بده به مایکل و جاستینا فقط حق داشت آخر هفته ها چند ساعت بره بچه‌ها رو ببینه و دوباره برشون گردونه پیش مایکل. جاستینا خیلی ناراحت بود از اینکه نتونسته حضانت بچه‌هاشو به دست بیاره. حالا نه تنها نتونسته بود حضانت کامل بچه‌هاشو داشته باشه، بلکه این حضانت حالت 50-50 نبود، حالتی که بینشون تقسیم شده باشه. در واقع بیشتر حضانت به عهده مایکل بود. جاستینا نمیدونست که مایکل این حرف‌ها رو داره از کجا میاره، چرا داره این دروغ‌ها رو میگه. جاستینا مادر خیلی خوبی بود و تمام چیزهایی که توی دادگاه داشت میشنید دروغ بود و دروغ. متاسفانه جاستینا نمیتونست توی دادگاه ثابت کنه که من مادر خوبیم.
به چند دلیل. اولین دلیلش این که جاستینا مثل مایکل نمیتونست برای خودش وکیل خیلی خوب و آنچنانی بگیره. وقتی هم که شما توی یک پروسه قانونی باشید و طرف مقابلتون وکیل خیلی خوبی داشته باشه اما شما وکیل خوبی نداشته باشید یا اصلا در واقع وکیل نتونید بگیرید، به این معناست که به احتمال خیلی زیاد میبازید حتی اگر حق با شما باشه. متاسفانه. مورد بعدی هم این که فراموش نکنیم گفتیم مایکل جزو نیروی پلیس بود. این موضوع قطعا توی تصمیم گیری قاضی تاثیر داشت. مایکل داشت توی دادگاه دست به هر کاری میزد، دست به هر دروغی میزد. براش مهم نبود به چه قیمتی، فقط برای اینکه حضانت بچه‌ها رو بگیره دستش. جاستینا هم هیچ چاره‌ای نداشت جز اینکه این حکم رو قبول کنه. متاسفانه مایکل به خاطر پلیس آفیسر بودنش خیلی داشت توی دادگاه مانور میداد. خب توی NYPD کار میکرد و خیلی وقتا آدم‌ها از جایگاه قدرت وارد میشن و از اون پست و مقامی که دارن سوء استفاده میکنن. جاستینا همین موضوع رو متوجه شده بود. احساس میکرد که رفتار و رأی قاضی و تمام مراحل توی دادگاه خیلی تحت تاثیر شغلی که مایکل داره قرار گرفتن. اما چی کار میتونست بکنه؟ حالا این سوء استفاده کردن از شغلش یعنی چی؟ یعنی مثلا وقتی که مایکل توی دادگاه برگشت گفت که جاستینا داره از بچه‌ها سوء استفاده میکنه، قاضی خیلی راحت، خیلی ساده، بدون خواستن هیچ گونه مدرک و شواهدی گفت اگه تو میگی پس درسته دیگه. اگه تو داری این حرفو میزنی قطعاً داری راستشو میگی. چرا؟ چون تو جزو نیروی پلیسی و نیروی پلیس که دروغ نمیگه. جاستینا اما برعکس این حرف رو به دادگاه میزنه. یعنی میگه مایکل کسیه که بارها و بارها به من آسیب وارد کرده. مایکل کسیه که نمیتونه عصبانیتش رو کنترل کنه. اما قاضی اصلا حرفش رو باور نمیکنه. حتی یه جا توی دادگاهشون خیلی قلب منو به درد آورد. جاستینا داشت به قاضی میگفت که مایکل کسیه که اصلا به حموم کردن بچه‌ها اهمیت نمیده، اصلا براش مهم نیست که بچه‌ها گشنه هستن یا نه، کلا مراقبت بچه‌ها براش هیچ اهمیتی نداره و چطور میخواین حضانت این بچه‌ها رو دست همچین آدمی بدین؟ و قاضی در جواب میگه خیلی داری حرف میزنی، زیاد از حد حرف میزنی و حرفات به درد دادگاه نمیخوره. خیلی این حرف قاضی برای من ناراحت کننده بود. anyway وقتی جاستینا از قاضی میپرسه که رو چه حساب حکم حضانت این بچه‌ها رو دادی به پدرشون مایکل، قاضی میگه چون که دوست داشتم بدم. بزرگوار قاضی خیلی منطقی بود. اما خب جاستینا از این شخصیت هایی نداشت که بگه اوکی ولش کن دیگه، من تلاشمو کردم که حضانت بچه‌هامو بگیرم و نشد دیگه، ولش کن. نه، میگفت اگه این در بسته شده میرم میگردم یه در دیگه ای رو پیدا کنم بتونم بازش کنم. من بیخیال حضانت بچه‌هام نمیشم و بالاخره بهتون ثابت میکنم که مایکل شخص مناسبی نیست برای نگهداری از بچه‌ها. اما در حالی که جاستینا داشت تمام تلاشش رو میکرد تا حضانت بچه‌هاشو بگیره، از دست مایکل در بیاره، توی سال 2018 2 تا از بچه‌ها، انتونی و توماس، به قاضی و دادگاه میگن که آره مادر ما از ما داشت سوء استفاده میکرد، ما رو اذیت میکرد، ما رو کتک میزد، به ما گشنگی میداد. این حرفا خیلی جاستینا رو شاک میکنه که یعنی چی؟ من همیشه از خودم زدم برای بچه‌هام گذاشتم و الان چرا دارن این حرفا رو میزنن توی دادگاه؟ و مدتی نمیگذره که میفهمه اوکی مایکل داره بهشون این حرفها رو یاد میده. مایکل ازشون میخواد که بیان توی دادگاه و همچین حرفایی بزنن. تو این بازه زمانی که همچین حرفی زدن بچه‌ها توی دادگاه، مایکل داره با همون زنی که خیانت کرده بود به جاستینا، اسمش انجلا بود، داره با اون زندگی میکنه. انجلا هم چند تا بچه داشت، 3 تا دختر داشت، 3 تا دختر اون و 3 تا پسر مایکل. اینا همه دارن با هم یه جا زندگی میکنن. اما مشکلات فراتر از این حرفا بود. جاستینا آخر هفته ها حق داشت بچه هاشو ببینه دیگه. هر موقع که میرفت انتونی، توماس و اندرو رو ببینه، احساس میکرد که این بچه ها بوی بد میدن. یه بوی، حالت این که انگار توی خودشون دستشویی کردن و کسی تمیزشون نکرده، کثیفن، همیشه گشنه بودن، هیچ وقت این بچه ها رو سیر نمیدید و این خیلی قلبشو به درد می آورد.
تمام مدت با خودش فکر میکرد چه اتفاقی داره برای این بچه‌ها توی اون خونه لعنتی میافته. هم برای 3 تا پسر خودش و هم برای 3 تا دختر انجلا. مهمترین مورد این بودش که این بچه‌ها همیشه سرد بودن. و وقتی میگم سرد منظورم رفتار سرد نیست، منظورم دمای بدنشونه. همیشه پوست بدنشون قرمز بود از سرما، همیشه دستاشون، پاهاشون، نوک دماغشون، گوشاشون یخ زده بود. یعنی دست میزدید قشنگ سرد سرد بود بدن این بچه‌ها. اصلی ترین موردی که خیلی جاستینا رو نگران میکرد این بود که به تازگی متوجه شده بود انتونی و توماس آتیزم هستن و خب شرایط خاصتری دارن نسبت به بچه‌های دیگه. جاستینا میگفت مایکل و انجلا متوجه نیستن که اصلا آتیزم چی هست، چطوری میتونه توی زندگی بچه‌ها تأثیر بذاره، چه کارهایی باید براش انجام داد. من یک توضیح خیلی خیلی کوچیک در رابطه با آتیزم بهتون بدم. آتیزم مدل‌ها و لول‌های مختلف داره. اونجوری نیست که وقتی ما میگیم یک کودکی درگیر آتیزم فقط و فقط یک الگو توی ذهن شما بیاد. یعنی خیلی اوقات ما کودک‌ها رو می‌بینیم که خیلی رفتارشون توی چند ساعت اول نرمال به نظر میاد، اما در واقع درگیر آتیزم هستن. خیلی مهمه که خانواده‌هایی که بچه‌هاشون درگیر آتیزم هستن در رابطه با این بیماری اطلاعات کافی داشته باشن، بدونن چه رفتارهایی رو انجام بدن یا انجام ندن و چطوری بچه‌هاشون رو بزرگ کنن. راستینا میگفت مایکل و انجلا هیچ آیدیایی ندارن از اینکه آتیزم چی هست، اصلا قبول ندارن که این بچه‌ها آتیزم هستن و خب این میتونه خیلی مشکل ساز باشه. همونطوری که گفتیم برای کودکانی که درگیر آتیزم هستن مراقبت‌های خاص باید انجام بشه. حالا این مراقبت‌هایی که میگم شامل چه چیزهایی میشه؟ من سعی میکنم خیلی خلاصه چند تا مثال بهتون بزنم که بهتر فضای پرونده رو درک کنید، چون مبحث آتیزم مبحث بسیار طولانیه. مثلا مدل گرسنگی، مدل خواب، انرژی که این بچه‌ها دارن فرق میکنه گاهی اوقات با بقیه بچه‌ها. خیلی مهمه که شما به عنوان والد بدونی که بچه شما چه زمانی به غذا نیاز داره، چه میزان غذایی نیاز داره و یا چه میزان خوابی نیاز داره، کی باید بخوابه، چند ساعت باید بخوابه. خیلی وقتها شاید بچه‌هایی که درگیر آتیزم هستن نتونن از پس نظافت شخصی خودشون بر بیان. درسته که به طور کلی مسئولیت و وظیفه والدینه که نظافت بچه‌ها رو رعایت کنن، اونا رو ببرن حموم، دستشویی کردن رو از سن کم بهشون یاد بدن، اما ما وقتی از بچه‌های آتیزم صحبت می‌کنیم به این معناست که گاهی اوقات مثل یک بچه 8-9 ساله نمیتونه خودش رو تمیز کنه. حتی خیلی وقتها ممکنه در حین بازی کردن یا به هر دلیل دیگه‌ای تو جاشون جیش کنن، پیپی کنن و این مورد توی بچه‌های آتیزم زیاد دیده شده. نباید دعواشون کرد، نباید سرزنششون کرد. اون بچه ذهنش درگیر مسائل دیگه‌ایه که نتونسته با خودش بسنجه که اوکی اگر دستشویی دارم الان باید برم و جیش و پیپیمو تو دستشویی بکنم، نه تو لباسم. حالا میگم اینا مثالای خیلی کوچیکی بود که زدم. مایکل و انجلا نه تنها آتیزم داشتن بچه‌ها رو اصلا جدی نمی گرفتن، بلکه از این اخلاقایی داشتن که میگفتن برو بابا، دکترها دارن چرت میگن، دکترها چیزی حالیشون نیست، الکی برچسب رو بچه‌ها نچسبونین، این بچه‌ها هیچ مشکلی ندارن. میدونید یه حالتی که چشماشون رو روی مشکلات میبستن و از این آدمایی بودن که میگفتن خب چون که ما ندیدیم مشکلی وجود داره پس واقعا مشکلی وجود نداره دیگه، ما ندیدیم یعنی نیست. جاستینا شروع میکنه فایل پر کردن و گزارش این بدرفتاری ها رو به سازمان حمایت از کودکان دادن. اما متاسفانه هیچ کس اهمیتی نمیداد به این گزارش های جاستینا. جاستینا اما دست بردار نبود. توی همون سال 2018 وقتی که میبینه سازمان حمایت از کودکان به نامه هاش، به ریپورت هایی که میده توجهی نمیکنن، میره یه پیج توی توییتر باز میکنه برای حمایت از بچه هایی که تحت خشونت خانگی هستن. توی این پروفایلی که درست کرده بود من داشتم نگاه می‌کردم، راجب کارها و رفتارهای غلط مایکل و انجلا می‌نویسه، راجب تجربه دیگران می‌نویسه، سعی می‌کنه آگاه سازی انجام بده برای بقیه و همچنان این رو هم فراموش نکنید که داره نامه می‌نویسه برای سازمان حمایت از کودکان و اونا اصلاً نامه‌های جاستینا رو جدی نمی‌گیرن. جاستینا پیش خودش فکر میکنه اوکی، شاید اگر من یک سری مستند به این نامه ها و ایمیل ها اضافه کنم
اینا حرف منو بیشتر جدی بگیرن. و از اونجا بود که شروع میکنه به جمع کردن و ریکورد کردن عکس و فیلم و ویدیو و اینجور چیزا از شرایط بچه‌هاش. توی این ویدیوها بچه‌ها میگن که ما وقتی پیش مایکل و انجلا هستیم خیلی بهمون اهمیت نمیدن، خیلی بهمون آب و غذا نمیدن، نمیتونیم خیلی بازی کنیم، بیشتر باید یه گوشه بشینیم. و حتی یه جا میگن که یه بار ما رو تنبیه کردن، مایکل و انجلا به خاطر یه کاری که انجام داده بودیم تنبیهمون کردن. حالا این تنبیه چی بود؟ این بود که برای چندین ساعت حق نداشتیم نه آب بخوریم، نه خوراکی و نه غذا. این ویدیو هم حالتی نبود که بچه‌ها رو بشونه بهشون حرف دیکته کنه ها. حالا ویدیوش موجوده توی اینترنت. توی این ویدیو توماس داره با اسباب بازیاش بازی میکنه خونه جاستینا و جاستینا هم داره باهاش حرف میزنه. توماس به جاستینا میگه که آره چند روز پیش حواسم نبود، با یه زبون شیرین کودکانه خودش هم داره حرف میزنه. خیلی بانمک بود این ویدیو و در عین بانمکی بسیار ناراحت کننده. میگه که آره داشتم بازی میکردم، حواسم نبود، حالا بر اساس یه تصادفی تو جام جیش کردم. ولی مایکل و انجلا خیلی از دست من ناراحت شدن. جاستینا همین جوری که داشت این موضوع رو رکورد میکرد، این موضوع رو میشنید، به توماس میگه که اشکال نداره، پیش میاد بعضی وقتا آدما وقتی حواسشون نیست تو جاشون جیش میکنن و نباید بابت این موضوع ناراحت بشی. توماس میگه که آره تو درست میگی مامان، اما بابا و انجلا خیلی عصبانی شدن. وقتی که فهمیدن من تو جام جیش کردم اینقدر عصبانی شدن که منو کردن توی یه اتاق، درم روم بستن. بعدم بهم گفتن که حق نداری صبحونه بخوری، حق نداری نهار بخوری. حالا اگر بچه خوبی باشی ببینیم تا واسه شام چی کار میتونیم بکنیم برات. خیلی آدم قلبش به درد میاد. بچه‌ها به مرور برای جاستینا یه چیز دیگر رو هم تعریف میکنن. میگن که مایکل و انجلا به ما میگن که اگه کار بدی بکنیم دیگه مامانو نمیتونیم ببینیم. حق نداریم ببینیمت، حق نداریم دیگه بغلت کنیم، حق نداریم بوست کنیم و ما خیلی میترسیم. اگه واقعا یه روزی بیاد که ما دیگه نتونیم تو رو ببینیم چی؟ باز دوباره توماس این حرف رو توی یکی از ویدیوها به جاستینا میزنه. میگه که مامی به من میگن نمیتونم تو رو ببینم و چون بچه بدی بودم، اما خیلی من تو رو دوست دارم. دلم برات تنگ میشه. اگه دیگه نبینمت چی؟ و قشنگ شما نگرانی و قصه و ناراحتی و تو صورت و چهره این بچه میبینید وقتی داشت اینا رو تعریف میکرد. در انتهای این ویدیو جاستینا به توماس میگه که نه این حرف اصلا درست نیست، دفعه دیگه به بابا و انجلا بگو مامی گفته که من همیشه دوستت دارم، من همیشه کنارتم، تو همیشه میتونی منو تو زندگیت داشته باشی، تو همیشه میتونی منو بغل کنی، همیشه میتونی منو بوس کنی no matter what. مهم نیست چه اتفاقی بینمون بیفته، من همیشه مادر تو هم و تو همیشه آغوش من رو داری. توی یه ویدیوی دیگه جاستینا از بچه‌ها میپرسه که اگر شماها به ددی به مایکل بگید که دلمون برا مامان تنگ شده و دلمون میخواد مامانو ببینیم باهاتون چی کار میکنید، چی میگه، رفتارش چیه؟ و بچه‌ها همه با هم میگن که ددی ما رو میندازه بیرون، میندازه توی یه اتاقی، تنبیهمون میکنه و در رو رومون میبنده. توی یه ویدیوی دیگه در حالی که توی ماشین نشستن و جاستینا داره از توماس فیلم میگیره، توماس میگه که من نمیتونم وقتی پیش ددی و انجلا هستم از تو حرف بزنم مامان. جاستینا ازش میپرسه چرا نمیتونی حرف بزنی؟ میگه به خاطر اینکه تنبیه هم میکنن. و جاستینا همینطوری که داره با توماس حرف میزنه گریه هم میکنه. صداش بغض داره، مشخصه که داره گریه میکنه. میگه یعنی چی تنبیهت میکنن؟ میگه اگه راجع به تو صحبت کنم منو میبرن طبقه بالا. مجبورم همونجا بمونم و هیچ کاری نکنم. جاستینا ازش میپرسه که طبقه بالا چه اتفاقی میفته. میگه باید چند ساعت همینجوری یه جا بشینم، نمیتونم چیزی بخورم، نمیتونم چیزی بنوشم. و جاستینا همین جوری که داره این حرفا رو میشنوه گریه میکنه. واقعیت منم وقتی داشتم این ویدیو رو میدیدم خیلی ناراحت شدم. اون ترسی که توی صورت توماس هست، نگرانیش، گریه جاستینا به عنوان یک مادری که داره فریاد میزنه همه جا و میگه صدای من رو بشنوید، بچه من تحت خشونت خانگی پیش این دو نفر، پیش پدر و دوست دختر پدرش، اما هیچ کس به حرفش گوش نمیکنه. چرا؟ چون مایکل عضو نیروی پلیسه. یه ویدیوی دیگه موجوده، در واقع صدای فایل صوتی ویدیو نیست، که توی این فایل صوتی مایکل و
انجلا دارن یکی از بچه ها رو، حالا معلوم نیست کدوم یکی از بچه ها هستن، میگم چون فایل صوتیه، شستشوی مغزی میدن. به بچه ها میگن که بگو بابا رو دوست دارم. اون بچه هم میگه که نه، من مامانو دوست دارم. و اونا دوباره تکرار میکنن، انقدر تکرار میکنن تا این بچه مجبور شه مثل یک توتی اون حرفی که اونا دلشون میخواد بشنون رو تکرار کنن. خیلی این فایل صوتی هرس دراره و من میذارم که شما هم بشنوید. I love Daddy. I want Mommy. Mommy is mean. Mommy is mean. Mommy is mean. Mommy is mean. Who do you love? Who do you want to live with? I want to live with Daddy. I want to see Daddy. I want to see Daddy. I will, but I want to see Daddy. Mommy, you're not nice. I want to live with Daddy. I want to see Daddy. Mommy, you're not nice. Mommy, you're not nice. Mommy, you're not nice. You are not my I'm not proud of you, Mommy. I'm not proud of you, Mommy. I have fun with Daddy and Angela. I will fun with Daddy and Angela. Mommy is mean. Mommy is mean. Mommy hits me. Mommy is mean. I love Angela. I love Angela. میبینید چجوری این دو نفر بچه ها رو داشتن شستشوی مغزی میدادن. مایکل یه جا میگه که به بچه ها تکرار کنین مامی is mean, مامی hits me، یعنی مامان بدجنسه، مامان منو کتک میزنه. اما فقط مایکل و انجلا نبودن کسایی که داشتن این بچه ها رو شستشوی مغزی میدادن. 3 دخترای انجلا هم داشتن این کار رو با بچه ها میکردن. البته من این رو بگم، باید این موضوع رو ذکر کنم، 3 دخترای انجلا هم سنشون خیلی کم بود و اونا هم در واقع تحت همین شستشوی مغزی های این زن و مرد بیمار بودن، وگرنه یک کودک 7-8 ساله که از خودش ایده‌ای نداره بیاد راجع به بقیه بد بگه. اون کودک از والدش این حرفا رو یاد میگیره دیگه. اما به هر حال میخوام بگم از سمت دخترهای انجلا هم این فشار روی این 3 پسر بچه بیچاره بود. مثلا توی یه ویدیوی دیگه بچه‌ها به جاستینا میگن وقتی داشتیم با بچه‌های انجلا بازی میکردیم یکی از دخترها به ما گفتش که دلمون میخواد مامانت بمیره، یه کاری میکنیم مامانت بمیره. و جاستینا خیلی اینجا شاک شده، داره رانندگی میکنه، خیلی ولی تعجب کرده. از بچه‌ها میپرسه یعنی چی؟ بچه‌ها میگن که یکی از دخترها گفته بود یه بار که مامانت بیاد اینجا از پله ها هلش میدیم پایین و یه کاری میکنیم که مامانت بمیره. مامانت آدم خوبی نیست و ما خیلی ترسیدیم مامان، ما دلمون نمیخواد تو بمیری. جاستینا تمام این ویدیوها رو فایل کرده، فرستاده برای CPS، اما اصلا جدی نمی گرفتنش. ببینید خب این تفکر برای یک کودک چجوری به وجود میاد که داره به بچه ها میگه مامان شما آدم بدیه، مامان شما آدم بدجنسیه. جز اینه که تمام مدت مایکل و انجلا دارن به دخترها میگن که مثلا مامان اینا رو میبینید خیلی آدم فلانیه، خیلی آدم بدیه. اونا هم این چیزا رو یاد میگیرن دیگه و شروع میکنن این فشارها رو روی بچه ها وارد کردن. وضعیت پسرها هی داشت بدتر و بدتر میشد. توی این چند سال آینده‌ای که ما هی داریم به مرور میایم جلو، جوری شده بود که هر بار جاستینا بچه ها رو میدید به شدت خسته بودن. اصلا اون انرژی که یک کودک سرحال باید داشته باشه تا بازی کنه، کودکی کنه رو نداشتن. معلوم بود که این بچه ها نتونستن درست بخوابن، نتونستن درست استراحت کنن. اصلا جای خواب درست حسابی دارن این بچه ها، اصلا تخت از خودشون دارن، همیشه گشنه بودن، یک ولع زیادی داشتن برای غذا خوردن، یه جوری که مشخص غذا به بدن اینا نرسیده، همیشه بو میدادن، بوی خیلی بد. یه بچه‌ای که والد داره نباید اینجوری بوی بد بده، نباید انقدر کثیف باشه، مگه تو خیابون داره زندگی میکنه؟ اما حالا همه اینا به کنار، یه چیز دیگه هم الان اضافه شده بود که خیلی جاستینا رو نگران میکرد. اونم این که تو بخش بدن این بچه ها جای کبودی و زخم میدید. کبودی ها و زخم هایی که شما تا یه حد میتونی بگی
بچه‌ان دیگه شیطونی کردن، بازی کردن، خوردن به یه جا. از یه جایی به بعد وقتی مدل این زخم‌ها و کبودی‌ها رو می‌بینی، تعداد زیادشون رو می‌بینی، می‌فهمی که نه، اینا جای کتک خوردنه، اینا جای آزار و اذیت جسمیه. یه بار که توماس یه جایی بدنش خیلی کبود شده بود و جوری بود که اصلا نمیتونست درست راه بره و وقتی که جاستینا میپرسه این جای کبودی چیه، میگه که کتک خوردم به خاطر اینکه پسر خوبی نبودم. یعنی ببینید بچه رو چه جوری زده بودن که نمیتونست درست راه بره. واقعا قلب من 1000 تیکه میشه. جاستینا دیگه اینجا خونش به جوش میاد و مجدد با سازمان حمایت از حقوق کودکان ارتباط برقرار میکنه. اونا میان تحقیقات میکنن و در کمال تعجب میگن نه، ما بررسی کردیم محل زندگی بچه‌ها که خیلی خوبه، بچه‌ها هم خیلی شرایط خوبی دارن، خیلی هلتی هن، همه چیز براشون عالیه. حتی یکی از مامورا توی این سازمان یه حرف خیلی عجیبی به جاستینا میزنه. میگه که این کاملا طبیعیه که هر از گاهی بعضی از افراد به عنوان والد یه کتک ریزی به بچهشون بزنن. من اصلا اینو نمیتونم درک کنم. یه آدم بی سواد عذرخواهی میکنم بی شعور اگر بیاد این حرف رو بزنه جای تعجب نداره. میگیم بی سواد، بی شعور، نفهمه. تو داری توی سازمان حمایت از حقوق کودکان کار میکنی و میای به جاستینا میگی خیلی طبیعیه گاهی اوقات والدین کودکانشون رو کتک بزنن. کجاش طبیعیه؟ چی میگی تو؟ چی میزنی تو؟ ساقیت کیه؟ چطور امکان داره تو برگردی بگی والدین میتونن هر از گاهی خشونت فیزیکی داشته باشن؟ نه خیر، تحت هیچ شرایطی والدین حق خشونت فیزیکی رو ندارن در هیچ کجای دنیا. و من واقعا نمیدونم این تحقیق کردنشون چطوری بوده. حالا جلوتر توی پرونده که بریم یه مقدار جلوتر میفهمید برای چه این حرف رو میزنم. الان فعلا اسپویل نمیکنم. ولی معلومه که تحقیقی هم که کردن رفتن در خونه مایکل و انجلا رو زدن، گفتن که شرایط بچه‌ها خوبه آقای پلیس آفیسر؟ اونم گفته آره. خب بهشون خوب غذا میدین؟ آره. جای خوابشون خوبه؟ آره. اونا هم گفتن حل سر، دمت گرم و رفتن. یعنی من مطمئنم این تحقیقاتی که میگن انجام دادیم حتی وارد خونه انجلا و مایکل هم نشدن. حالا جلوتر دلیل این حرف من رو میفهمید. از اون طرف مایکل تلاش میکرد مدت دیدار بچه‌ها با جاستینا رو هی کمتر و کمتر کنه. همینطوری جاستینا داشت این بچه‌ها رو خیلی کم میدید. اگه یادتون باشه فقط آخر هفته ها میتونستن چند ساعت پیش جاستینا باشن دیگه. و حالا مایکل تلاش داشت همین چند ساعت در طول آخر هفته رو هم کم کنه. از سال 2015 تا 2019 جاستینا بارها و بارها سوای این که به سازمان حمایت از حقوق کودکان نامه نوشته بود و با اونا صحبت کرده بود و شکایت پر کرده بود، با نیروی پلیس هم بارها تماس گرفته بود. یعنی از سال 2015 تا سال 2019 33 بار با 911 تماس گرفته بود. بیشتر این تماس‌ها هم برای چی بود؟ برای این بود که جاستینا اومده بود بچه‌ها رو ببینه، اونم نه خارج از تایمش، توی همون تایمی که دادگاه بهش اجازه داده بود. و باز با این حال مایکل نمیذاشت جاستینا بچه‌ها رو ببینه. بهانه می آورد، بچه‌ها رو نمی آورد تا جاستینا ببینتش. و هی هر بار جاستینا مجبور بود با 911 تماس بگیره، پلیس بیاد بالا سر مایکل و اون موقع تازه بذاره چند ساعت بچه‌ها با جاستینا وقت بگذرونن. جاستینا یه پستی میذاره توی یکی از صفحات مجازیش و در واقع یک عکسیه از مایکل و بچه‌ها، در حالیه که یکی از بچه‌ها میخواد بیاد به سمت جاستینا کسیه که این عکس رو گرفته و مایکل محکم دستشو نگه داشته. من حالا این عکس رو نمیتونم براتون بذارم چون فکر میکنم جزو عکس هاییه که در یوتیوب به مشکل بخوره، محتوای خشن حساب میشه، ولی براتون تعریف میکنم. دست این بچه رو گرفته، یه حالتی که اصلا من داشتم عکس رو میدیدم گفتم بابا الان مچ دست بچه در میاد، مگه یه بچه با مچ کوچولوش چقدر توانایی داره؟ مچ دست این بچه رو گرفته همینجوری داره میکشتش رو هوا و این در حالیه که اون بچه هم همینطوری داره گریه میکنه. و چرا داره این کارو میکنه مایکل؟ به خاطر اینکه اون بچه میخواسته بدوه بره جاستینا رو ببینه و مایکل نمیخواسته که این بره جاستینا رو ببینه، نمیذاشته بره مادرش رو ببینه.
جاستینا برای این عکس کپشن می‌نویسه که شما دارید عکس یک پلیس آفیسر رو نگاه می‌کنید که دست بچهش رو محکم گرفته، داره مچ دست بچه رو فشار میده، میکشه. چرا؟ به خاطر اینکه بچه میخواد بیاد مادرش رو ببینه و این آدم نمیذاره. چرا نمیذاره؟ چون فکر میکنه به خاطر اینکه پلیس آفیسره حق داره هر کاری بکنه. این متن رو توی یکی از فضای مجازیش، توی یکی از اکانتاش میذاره. میگه همسر سابق من پلیسه و چون پلیس فکر میکنه توانایی این رو داره که از بچه‌ها سوء استفاده کنه. بعد از این عکس یه ویدیو میگیره. این ویدیو رو براتون میذارم. توی این ویدیو هم دقیقاً همین اتفاق داره میفته. توی این ویدیو هم یکی از بچه‌ها میخواد بیاد سمت جاستینا و مایکل دستشو به زور گرفته، ولش نمیکنه. بریم با هم ویدیو رو ببینیم. Go Cookie House. Go, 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 baby. Hi, buddy. Hi, Andrew. Let him go. Hi, Andrew. Let them go. They can come to me. Let him go. Let him go. He wants to come here, Andrew. Let him go. What are you doing to them? Every single come here, baby. I got you. I got you. I got I'll you. be back. No, he's not crying that he's gonna be back. He's crying because you're shitting them. Okay, I got you. Quickly, let's go. Let's go, Tommy. Let's go. جاستینا خیلی خسته و ناامید شده بود. سازمان حمایت از کودکان اصلا کمکش نمی‌کرد، دادگاه به حرفاش گوش نمیداد، هیچ کس به حرفهای جاستینا اهمیتی نمیداد و چیزی که جاستینا شاهدش بود این بود که بچه‌هاش هر روز دارن آب میشن. از نظر فیزیکی، از نظر روانی، همینطوری هر روز دارن بیشتر و بیشتر آسیب میبینن و هیچکی توجه نمیکنه. کبودیاشون بیشتر میشد. همش گشنه‌تر میومدن پیش جاستینا. با وضعیت افتضاح‌تر، وضعیت ظاهری افتضاح‌تر. واقعا همین اهمیت ندادن به پرونده این بچه‌ها برای من عجیبه. ببینین به جز جاستینا معلم‌ها هم توی مدرسه راجع به این شرایط داشتن شکایت می‌کردن. حتی چند بار به سازمان حمایت از حقوق کودکان شکایت می‌کنن. چون هر بار می‌دیدن که این 3 تا بچه خیلی کثیف میان مدرسه. وقتی میگم کثیف نه اینکه حالا لباسشون یه ذره کثیف و خاکی باشه، منظور این که مثلا توی شلوارشون دستشویی کرده بودن، شلوارشون جیشی و پیپی بود و اصلا هیچ کس اهمیت نمیداد. خب این خیلی وضعیت بدیه. یه دانش آموز نباید با همچین شرایطی بیاد مدرسه. این نشون میده که اون دانش آموزا تحت نظر سرپرست‌های خوبی نیستن. گفتیم معلم‌ها و مدیریت اون مدرسه هم شکایت میکنه دیگه. چندین و چند بار میرن پیش پلیس شکایت میکنن و هر بار پلیس میومد میگفت نه ببینید از سازمان اومدن بچه‌ها رو چک کردن و گفتن که هیچ مشکلی نیست. الکی وارد جزئیات نشید. حتی بارهای آخری که با پلیس تماس میگرفتن از مدرسه و میگفتن بابا بیاید شرایط بچه‌ها رو ببینید خیلی وضعیتشون افتضاحه، پلیس عصبانی هم میشد. میگه بس دیگه، ما چند بار این پرونده رو چک کردیم، چرا متوجه این موضوع نیستید؟ این بچه‌ها سرپرست خوبی دارن. چرا؟ فقط و فقط به خاطر اینکه مایکل عضو نیروی پلیسه. همین. میدونید یه حالتی قشنگ داشتن پارتی بازی میکردن برای مایکل. من جز پارتی بازی هیچ چیز دیگه‌ای تو این پرونده نمیبینم. صرفاً چون این آدم عضو نیروی پلیسه پس ما هم اصلا نباید چیز رو اینجا بررسی کنیم. ببینید این بچه‌ها انقدر تمام مدت گرسنه بودن که توی مدرسه وقتی زمان ناهار بود و غذاشون رو می‌خوردن میرفتن سراغ باقی مونده غذای بقیه بچه‌ها و غذای دهن خورده‌ای که از بقیه بچه‌ها باقی مونده بود رو هم می‌خوردن. در حالیه که خیلی همین بچه‌ها لاغر شدن. خب این قشنگ نشون میده که غذای کافی به بدنشون نمیرسه که دارن این کارو میکنن. حتی معلم‌ها متوجه این موضوع هم شده بودن که بچه‌ها چندین کیلو توی 9 ماه اخیر از دست دادن. معلم‌ها میدیدن که این بچه‌ها همیشه گشنن و خب طبیعتا یعنی به غذا نیاز دارن دیگه. مثلا وزن این بچه‌ها با سنشون یکی نبود، نسبت به سنشون خیلی لاغرتر بودن. یه بار انجلا این موضوع رو میفهمه که از سمت مدرسه غذای اضافه دارن به این بچه‌ها میدن و یه سری مراقبت‌ها و دلسوزی‌ها دارن برای این بچه‌ها میکنن.
خیلی عصبانی میشه، میاد علنا دعوا میکنه با مدیریت مدرسه که شماها بیخود میکنید به بچه‌ها غذای اضافه میدید. شما فکر میکنید من و پدرش به عنوان والد اگر نیاز باشه غذای اضافه بهشون بدیم شعورمون نمیرسه که بدیم؟ این بچه‌ها غذا نیاز ندارن، این بچه‌ها به اندازه کافی توی خونه دارن غذا میخورن، اینا دروغگوان، مادرشون هم دروغگوه، به اینا هم دروغ یاد داده. شماها چرا عقلتون رو دادید دست 3 تا دونه پسر بچه حرف اونا رو باور میکنید؟ ولی موضوع اینه که تو مدرسه کسی به حرف این بچه‌ها کار نداره، همه ظاهر این بچه‌ها رو دارن میبینن که این بچه‌ها آب میشن هر روز که میان لاغرتر از روز قبلن. چی میگی تو زن؟ انجلا اومده داره دعوا میکنه، آره داره میگه نه ما شرایط عالی برای اینا توی خونه فراهم کردیم، اینا چششون میدوه، اینا قدر نشناسن، اینا دروغگوان. اما معلمای حرفا رو باور نمیکنن. چیزی که چشمشون داره میبینه رو بذارن کنار، بیان حرفای تو رو گوش کنن. نه خب 100% نه. چندین و چند بار برای مایکل و انجلا جلسات خانوادگی میذارن. بهشون توضیح میدن که ببینید بچه‌ها توی این سن به این میزان غذا نیاز دارن، به چه مراقبت‌هایی نیاز دارن که واقعا خنده‌داره به نظر من. به عنوان 2 تا والد اینا ابتدایی ترین چیزهاییه که باید آدم‌ها بدونن. ولی به هر حال این کلاس‌های آموزشی رو برای این 2 نفر میذارن. اما از اونجایی که میتونیم حدس بزنیم مایکل و انجلا اصلاً اهمیت نمیدادن. خب توی مدرسه در جریان بودن که بچه‌ها شرایط آتیزم دارن دیگه و این موضوع رو هم برای مایکل و انجلا باز میکنن. میگم که ببینید کودکانی که درگیر آتیزم هستن شرایط نگهداری و بزرگ کردنشون متفاوته با یک کودکی که درگیر آتیزم نیست. و باز اینا رو برای مایکل و انجلا توی چندین جلسه باز میکنن. این 2 نفر هم اینجوری بودن که آره ما هم داریم همین رفتار رو انجام میدیم، شما اشتباه میکنید. بچه‌ها به خصوص توماس بچه‌های خیلی بدین، خیلی بد رفتارن. شما نمیدونید اینا توی خونه چجوری رفتار میکنن که اگه 1 ساعت رفتار توماس رو توی خونه ببینید حرفای ما رو باور میکنید. مایکل هم چشم بسته از انجلا اطاعت میکرد، یعنی اینا رو انجلا میگفت مایکل هم همینجوری پشت سرش ادامه میداد. یعنی اصلا نگران بچه‌های خودش نبود. سوای موضوع گرسنگی و کثیفی خیلی وقتها کبود میرفتن مدرسه، رو بدنشون آثار کبودی وجود داشت و این آثار کبودی مشخص بود به خاطر کتک خوردنه. یه بار توماس با یه کبودی خیلی بزرگ روی پیشونیش میره مدرسه و من وقتی داشتم عکسشو میدیدم جیگرم کباب شد. پیشونی این بچه اینقدر کبود شده بود ورم کرده بود. وقتی معلمش ازش میپرسه که توماس چی شده؟ سرت چرا اینقدر ورم کرده؟ میگه که بابا دیشب کوله پشتی رو پرت کرد خورد تو صورتم. حتی اگر حرف این بچه درست باشه، از ترسش دروغ نگفته باشه و مایکل کتک نزده باشه یا انجلا کتک نزده باشن این بچه رو و واقعا کوله پشتی رو پرت کردی، آخه این چه کاریه؟ آخه چرا تا باید کوله پشتی رو پرت کنی تو صورت بچه؟ چی مگه توی اون کوله پشتی از سنگ و کلوخ گذاشتی تو اون کوله پشتی؟ چرا باید همچین کاری بکنی؟ این چه کار خرکیه که یه چیزو پرت کنی تو صورت بچه؟ ای کلش بخوره به یه جا آسیب ببینه چی؟ به هر حال معلمش میگه که بیا بریم تا توی اون مدرسهشون تیم پزشکی داشتن، پرستار داشتن، بیا بریم پرستار تو رو چک کنه. ولی توماس میگه نه من نمیام. بابا مگه بفهمه که اومدم پرستار چکم کنه دعوا میکنه. معلمش میبینه یه ترسی توی وجود توماسه، میگه یعنی چی که دعوا میکنه؟ یعنی چی نمیتونی بیای بیا بریم سرتو نشون بدم به پرستار؟ میگه نه مامان و بابا، منظورش از مامانش همون نامادریش انجلا بود دیگه، چون مجبور بود اون رو هم مامان صدا کنه. به هم گفتن که حق ندارم همچین کاری رو بکنم، اگه نیاز باشه ما خودمون میبریم دکتر، خودمون این کارو میکنیم. پس شما میدونستید یه کاری دارید با بچه‌ها میکنید که ممکنه دکتر بخواد ببینتش توی مدرسه. آره؟ یه بار دیگه توماس مجدد با یه کبودی اومد توی مدرسه و متاسفانه این کبودی از سری قبل هم بدتر و بیشتر بود. معلم خیلی نگران میشه و دیگه کار نداشت که توماس میخواد خودش بره پیش دکتر یا نه. یه جورایی به زور میبرتش پیش پزشک مدرسه تا معاینش کنن.
اون پزشک وقتی توماس رو معاینه میکنه سوای اون کبودی های دیگه هم روی بدن این بچه پیدا میکنه و این میشه که مدرسه هم شروع میکنه با CPS ایمیل کاری کردن، این موضوع رو باهاشون در میون گذاشتن. اما به طرز عجیبی این مرکز حمایت از حقوق کودکان گزارش های مدرسه رو هم جدی نمیگیره. نمیدونم دلشون میخواست چه گزارشی ببینن بشنون تا جدی بگیرن. من دارم همه اینا رو برای شما تعریف میکنم تا فقط ببینید توی این پرونده چقدر آدمای مختلف تلاش کردن که با سازمان حمایت از حقوق کودکان تماس بگیرن و این سازمان تنها کاری که نمیکنه اهمیت دادن به این گزارش هاست. فقط ببینید که چقدر افراد تلاش کردن تا این بچه ها رو نجات بدن و هیچ کس گوش نمیکنه به حرفشون. یه روز مدیریت مدرسه یه کاری میکنه با زبون بچگونه و گول زدن و اینا بچه ها رو میاره تو دفتر و سعی میکنه از زیر زبونشون حرف بکشه بیرون. ازشون میپرسه که دقیقاً توی خونه چه اتفاقایی داره برای شماها میفته و بچه ها لابلای حرفاشون میگن که ما خیلی وقتا غذا نمیخوریم توی اون خونه. خیلی وقتا وقتی رفتار بدی بکنیم، حالا هر رفتاری که مایکل و انجلا خوششون نیاد، آب میپاشن بهمون. خیلی وقتا مجبوریم توی گاراژ بخوابیم، نه توی تخت و اتاق خودمون. من در رابطه با این آب پاشیدنه بهتون یه چیزی بگم. فکر نکنید مثلا حالا جوری که آب میپاشیدن یه لیوان آب دستشون میگرفت مثلا میپاشیدن به این بچه‌ها. نه، میبردنشون توی حموم و آب یخ رو با شیلنگ با شیراب میگرفتن روشون. قشنگ یه حالت شکنجه. من این مدل شکنجه ها رو توی یه سری از فیلم ها دیدم. یکی از راه های شکنجه کردن تو زندان هاست و الان این زوج روانی دارن این کار رو روی بچه هاشون با عنوان تنبیه فیزیکی انجام میدن. برگردیم به اونجایی که گفتن ما تو گاراژ میخوابیم، از خودمون خیلی تخت و اتاق خواب نداریم. میگن که حتی خیلی وقتا مجبوریم از دستشویی بیرون از خونه استفاده کنیم. مثل اینکه خونهشون حالتی بود که خارج از محیط خونه هم ته حیاط یه دستشویی داشتن و خیلی هم وضعیت افتضاحی داشت اون دستشویی و بچه‌ها فقط اجازه داشتن که از اون دستشویی استفاده کنن، نه اون دستشویی که داخل خونه بود، مثلا توی مستر روم. خب این شرایط خیلی بده و مسئولین مدرسه تصمیم میگیرن که امرجنسی کال بکنن با CPS. یعنی بگن که بابا یه سری بچه اینجا هستن که تحت شرایط خیلی بد و امرجنسی هستن، موردشون اضطراریه. اما اونا هم درست مثل جاستینا بارها و بارها با CPS تماس میگیرن و کسی بهشون اهمیت نمیده. موقعی که مایکل این موضوع رو میفهمه خیلی عصبانی میشه و حتی از مدرسه شکایت میکنه. میگه شماها دارید مزاحمت برای خانواده ما ایجاد میکنید. مسائل خانوادگی ما به شما ربطی نداره. متاسفانه 17 جنوری سال 2020 اتفاقی که نباید میافتاد افتاد. ما رسیدیم الان به اول پرونده که گفتیم یه آقایی با 911 تماس میگیره. این آقا مایکل بود. مایکل زنگ میزنه به 911، میگه که بچه‌م توماس از حال رفته، هوشیار نیست. من حتی براش CPR انجام دادم اما فایده نداشت. من بخشی از این تماس 911 رو براتون میذارم، با هم گوش کنیم و مجدد برگردیم پیش من. What is the location emergency? Hello, hi, do you need the police? I need ambulance immediately. My son's not breathing. Okay, stay on the line. Your son, who's not breathing, how old is he? How old is he? 8. 8? Yes. He fell down. He banged his head. Okay. He's okay. Okay. Took him. I gave him a shower to try and help him out a little bit. Stop breathing. آمبولانس و نیروی پلیس میرسن به خونه مایکل، اما وقتی رسیده بودن متاسفانه توماس آلردی جونش رو از دست داده بود. اما یه چیزی برای تیم پزشکی خیلی عجیب بود. بدن توماسی که تازه جونش رو از دست داده بیش از حد سرد بود
بدن این بچه یه جوری سرد بود انگار که از خیلی قبل‌تر مرده، یا انگار که تا الان تو فریزر بوده بعد از فریزر درش آوردن. اصلا یک یخ بود، نباید بگم سرد، باید بگم بدنش یخ کرده بود. این میزان سرما برای یک بدنی که فقط چند ساعت جونش رو از دست داده، قلبش دیگه نمیزنه، واقعا چیز عادی نیست. در واقع یک بدنی هم اندازه و سایز توماس با اون وزن باید 11 ساعت از مرگش بگذره تا اونقدر سرد شه، که این فقط و فقط به ما یه چیز رو میگه: توماس چندین ساعت پیش جونش رو از دست داده بود، نه ساعت 9:40 صبح که مایکل با 911 تماس میگیره و میگه که بچم سرش خورده به یه جا و از حال رفته و داستانی که توی تماسش بافته بود. علت مرگ توماس هایپوترمیا یا همون سرمازدگی بود. اما سوال اینجاست چرا یه بچه‌ای که داره زیر یک سقف با خونوادش زندگی میکنه باید از سرمازدگی جونش رو از دست بده؟ بچه‌ای که تا روز قبلش نفس میکشید، بازی میکرد، حرف میزد. پس این میشه که پرونده توماس به عنوان یک مرگ مشکوک ثبت میشه، میره وارد هومساید میشه و حالا تازه تحقیقات پلیس باید شروع میشد. پلیس میره تا با مایکل و انجلا صحبت کنه، ببینه داستان از چه قراره، اونا چه داستانی رو به پلیس تحویل میدن. این دو نفر میگن که توماس داشت اون روز بازی میکرد، شیطونی میکرد واسه خودش. در پی این بازی سرش میخوره به لبه در، میخوره به یه جا و این ضربه انقدر شدید بوده که جاشو خیس میکنه، تو جاش جیش میکنه. چون که تو جاش شیش کرده بود، الان جاش کثیف شده بود، مایکل میبرتش حمومش کنه، میشورتش، لباس تنش میکنه و میبرتش توی زیرزمین. یه مبلی اونجا توی زیرزمین بود، میذارتش روی اون مبل تا حالا اونجا استراحت کنه. چند دقیقه بعد باز دوباره میره که سر بزنه ببینه حال توماس چطوریه و وقتی توماس رو صدا میکنه، توماس هیچ ریاکشنی نداشت، جواب نمیداد. میره یه ذره تکونش میده، اسمشو فریاد میزنه، اما میبینه که نه، توماس هیچ ریاکشنی نداره. شروع میکنه بهش CPR دادن، اما با CPR هم نمیتونه اتفاقی رو برگردونه و اونجا میشه که مایکل با 911 تماس میگیره. پلیس داشت صحبتهای مایکل و انجلا رو گوش میداد، اما نمیتونست حرفشون رو باور کنه به چند دلیل. اولین دلیل این که بدن توماس پر از جای زخم و خراش بود. یه سری از این زخم‌ها جدید بود، یه سری از این زخم و خراش‌ها و کبودی‌ها قدیمی بودن. بعدم این که بدن این بچه بیش از اندازه سرد بود. گفتم بهتون نمیشد گفت سرد، بدنش یخ کرده بود و هیچ لباسی هم تنش نبود. وقتی که نیروی پلیس میاد بچه لخت لخت بود. این صحنه‌ای که پلیس دیده با حرفایی که مایکل و انجلا داشتن میزدن که بردنش حموم و آوردنش و لباس تنش کردن اصلا خیلی تضاد داشتش. اگر که سرش خورده به در جوری که اینقدر این ضربه شدید بوده که جیش کرده تو جاش بی اختیار، پس جای کبودی و این ضربه روی سرش کو؟ آدم وقتی سرش با این شدت بخوره به در باید سرش زخم شه دیگه. چرا سرش هیچ جای زخمی نداره؟ به جز اون چرا یک عالمه زخم روی بدنش وجود داره؟ آدم با ضربه خوردن سرش به در که بقیه جاهاش زخم نمیشه که. به علاوه این که گفتیم یه سری از این زخم‌ها مشخص بود قدیمی، تازه داره خوب میشه. دوباره برمیگردم پیش مایکل تا باهاش حرف بزنم و مایکل حرفایی که زده بود و یک مقدار عوض میکنه. این بار داستانش تغییر میکنه. میگه که توماس خورد زمین وقتی که میخواستم ببرم برسونمش مدرسه. روی آسفالت خورد زمین، واسه همین این زخما روی بدنش به وجود اومده. بعد از اینکه خورد زمین احساس کردم که ضربه محکمی به سرش وارد شده، حالش زیاد خوب نیست و بهتره که ببرمش داخل خونه. بردمش زیر زمین و روی مبل نشوندمش و اونجا بودش که احساس کردم هیچ ریاکشنی نشون نمیده و شروع کردم بهش CPR دادن، اما توماس جونش رو از دست داده بود. یعنی کامل استوری تغییر کرده اینجا. از اونجایی که هم شما میدونید هم نیروی پلیس میدونه، وقتی یک نفر
داستانهای متفاوت به پلیس تحویل میده، یعنی اینکه یه جای کار میلنگه، یه جا اشتباهه، یه سری چیزها رو داره جابجا میکنه، داره دروغ میگه، برای همین انقدر تفاوت خط زمانی یا اتفاقات متفاوت تو داستانش به وجود میاد. پلیس ها و کارآگاه هم متوجه این موضوع شده بودن، میدونستن داستان هر چیزی که هست این چیزی که این دو نفر دارن میگن نیست. میرن با انجلا صحبت میکنن. انجلا هم همون حرفایی که مایکل تحویلشون داده بود رو میزنه. میدونید حالتی بود که قشنگ معلومه این دو نفر حرفاشون رو از قبل با هم هماهنگ کرده بودن. اما کارآگاه‌ها یه چیزی رو متوجه میشن، میفهمن که این زوج توی خونهشون CCTV دارن، دوربین‌های مداربسته دارن. بهشون میگن که اشکالی نداره ما این فوتیج ها رو داشته باشیم تا خودمون یه سری تحقیقات انجام بدیم. و خب نمیتونن نه بگن دیگه توی همچین شرایطی، چون میدونن اگر بگن نه خودشون رو خیلی بیشتر مشکوک کردن برای پلیس ها و اینکه بالاخره در نهایت هم پلیس میاد. حالا امروز اگر این فوتیج ها رو نگیره فردا با حکم میاد، فردا نگیره پس فردا با حکم میاد. بهتره که خودشون همکاری کنن. مایکل و انجلا هم قبول میکنن، میگن آره چرا که نه، میتونید به این فوتیج ها دسترسی پیدا کنید. این فوتیج هم چجوری بود؟ توی یک اپلیکیشنی بود، یعنی در واقع فقط باید یوزرنیم و پسورد رو میدادن برای به نیروی پلیس که بتونن لاگین شن. مایکل و انجلا این کارو میکنن، یوزرنیم پسورد رو در اختیار پلیس میذارن. اما بعد از چند ساعت کارآگاه‌ها در حالی که داشتن تحقیق میکردن میبینن که ای بابا یه سری از فایل‌ها پاک شده، یعنی همینجور داره پاک میشه. کی داشت این فوتیج ها رو پاک میکرد؟ مایکل و انجلا دیگه. از اون طرف یهو لاگ اوت میشن، حالتی میشه که انگار کلا پسورد چنج شده. خب باز دوباره کی پسورد رو عوض کرده بود؟ مایکل و انجلا. حالا من اینجا رو براتون خیلی خلاصه کنم. پلیس حکم قضایی دریافت میکنه از طریق اون اپلیکیشن، میتونه بالاخره این هیستوری رو ریکاوری کنه، میتونه فوتیج ها رو ریکاوری کنه و این مسخره بازی مایکل و انجلا که یوزرنیم رو عوض کردن، پسورد رو عوض کردن و فوتیج رو پاک کردن جواب نمیده. پلیس مجدد دسترسی پیدا میکنه به تمام فایل ها. ولی میخوام زرنگ بازی این دو نفر رو فقط ببینه. اوج دیگه زرنگی و خلاقیتشون در همین حد بود که بودو برن مثلا فوتیج رو پاک کنن. بابا پلیس به هر چیزی دلش بخواد میتونه دسترسی پیدا کنه. به هر حال پلیس اطلاعات رو ریکاوری میکنه و فیلم هایی وجود داشت که خیلی عجیب بود برای نیروی پلیس و کارآگاه‌ها. میفهمن که مایکل و انجلا تمام نقاط خونه رو دوربین مداربسته گذاشته بودن، از دم در ورودی گرفته تا تمام اتاق خوابا، هال، پذیرایی، حموم، دستشویی، پارکینگ، گاراژ، همه جا. نقطه‌ای توی این خونه نبود که دوربین مداربسته نداشته باشه. و اینجوری هم بودش که صدا رو هم ضبط میکرد و مایکل و انجلا تمام مدت در حال بررسی بچه ها بودن، در حال چک کردن بچه ها بودن، تمام صحبت های بچه ها رو میشنیدن، تمام کارهای بچه ها رو زیر نظر داشتن و خب توی همچین شرایطی خیلی جاها تصاویر خودشون هم ضبط شده دیگه. نیروی پلیس مایکل و انجلا رو میدیدن که دارن رسما از بچه ها سوء استفاده میکنن. میدیدن که چقدر بچه ها رو کتک میزنن، چقدر سرشون داد میزنن. نه اینکه فقط انتونی، توماس و اندروها، حتی دخترای خود انجلا هم مورد این سوء استفاده ها قرار میگرفتن. کارآگاه‌ها دیدن که این زوج بابت هر چیزی بچه‌ها رو دعوا می‌کردن و تنبیه‌های خیلی سختی در نظر می‌گرفتن. بابت کوچکترین اشتباه، بابت کوچکترین چیزهایی که حتی اشتباه نبود اما به هر دلیل مایکل و انجلا خوششون نمی‌اومد از اون کار، بچه‌ها رو تنبیه می‌کردن. این تنبیه‌های فیزیکی بود، تنبیه‌هایی بودش که مثلا چندین و چند ساعت توی اتاق حبسشون کنن بدون هیچ آب و غذایی. خیلی وقتا دسته بچه رو گرفته بودن، همجور میکشیدن روی زمین تا ببرن پرتش کنن توی زیر زمین. دیدن که ساعات خیلی زیادی این بچه ها بدون غذا توی زیر زمین موندن. توی دوربینای مداربسته میبینن که خیلی وقتا این سه تا بچه رو در حالی که بچه 1-2 ساله نبودن اما مجبورشون میکردن که پوشک تنشون کنن. حالا یا به حالت تحقیر، تنبیه، یا به حالت اینکه چندین ساعت شما میخواید اینجا بمونید توی زیر زمین، بهتره که پوشک تنتون کنید. اگر جیش و پیپی داشتید تو همون پوشک جیش و پیپی کنید.
حتی یه کار خیلی عجیب دیگه‌ای کرده بودن. ببینید یه سری پد وجود داره برای آموزش جیش و پیپی به حیوانات، به سگ و گربه هاست. زمانی که سگ و گربه ها کوچیکن، پاپیان، مثلا بچه گربه هن، کیتیان، اینا رو شما میذاری. البته برای گربه ها که نه، بیشتر برای سگا، چون گربه ها از همون ابتدا توی خاک جیش میکنن، پیپی میکنن. بیشتر برای سگا این پدها رو میذاری تا سگ یاد بگیره که به جای اینکه جای خونه جیشو پیپی کنه، بره تو این پدا کارشو انجام بده. و مایکل و انجلا این پدا رو برای بچه‌ها میذاشتن، میگفتن از شب تا صبح، صبح تا شب که شما توی این گاراژ هستید، تو همین این پدای مخصوص سگای کوچیک همونجا پیپیتون رو بکنید، جیشتون رو بکنید. و این بچه‌ها مجبور بودن توی اون گاراژ به اون کوچیکی چندین و چند ساعت تنها بمونن، در حالی که مجبور شدن روی اون پدا جیش کنن، پیپی کنن و بوی این جیش و پیپی تو اتاق بلند شده. حالا الان فکر کنم برای همتون بیشتر جا افتاده که چرا این بچه‌ها تمام مدت بوی بد میدادن. به خاطر اینکه اصلا حموم نمیتونستن برن، به خاطر اینکه خیلی وقتها باید پوشک تنشون میکردن، تو پوشک خودشون جیش و پیپی میکردن. وای، یعنی من از این پرونده واقعا سردرد گرفتم. خیلی منو ناراحت کرد این کیس. anyway، توی یه سری دیگه از فوتیجا مشخص بود که این بچه‌ها پا برهنه با یه لباس خیلی کم، یعنی مثلا یه زیرپوش خیلی نازک و یه شورتی که پاشون بوده، توی حیاط چندین و چند ساعت مجبور بودن به عنوان تنبیه وایسن. حیاطی که خیلی سرده، حیاطی که پر از برفه، هوا سرده، زمستونه. این فوتیجا اینجوری بود که هر روز این بچه‌ها مورد آزار و اذیت مایکل و انجلا قرار می گرفتن. یعنی یه دونه فوتیج نبود که توش یه زندگی نرمال از بچه‌ها دیده شه. ممکن بود امروز با دیروز روش اذیت و شکنجه و ابیوزی که انجام میدن برای بچه‌ها متفاوت باشه، اما اونجوری نبود که یه روز خارج از این ظلم و ستم‌ها گذرونده شه واسه این بچه‌ها. یکی دیگه از چیزایی که خیلی برای کارآگاه‌ها عجیب بود، یکی از دوربینایی بود که توی گاراژ گذاشته بودن و اسم این دوربین رو گذاشته بودن اتاق بچه‌ها، kids room. توی این ویدیوها نشون میداد که توماس، انتونی و اندرو باید به زور خیلی زود میرفتن توی گاراژ میخوابیدن، در حالی که واقعا یا هیچ لباسی تنشون نبود یا لباس خیلی کمی تنشون بود. هیچ پتویی نداشتن، هوا هم خیلی سرد بود و تمام مدت بچه‌ها توی فیلم‌ها در حال لرزیدن بودن از شدت سرما. خیلی وقتا میرفتن کنار هم میخوابیدن و هم میچسبیدن که گرمای بدنشون حفظ شه. و وقتی از این ویدیوها صحبت میکنیم، منظورمون 1-2 شب و 3 شب و 10 شب نیست. بیشتر مواقع بچه‌ها توی گاراژ میخوابیدن. تعداد شبای خیلی کمی بود که حق داشتن بیان داخل خونه بمونن. میرسن به فیلمایی که برای 1 روز قبل از مرگ توماسه و توی این فیلم‌ها میبینن شب قبلش توماس مجبور بوده تا صبح توی گاراژ بخوابه، در حالی که هیچ لباسی تنش نبود. هیچ چیز گرمی کنار خودش نداشت و اون روز هم هوای خیلی سردی بود. یه سری پیام پیدا میکنن که مایکل و انجلا برای هم فرستاده بودن. یکی از این پیاما خیلی ناراحت کننده بود. انجلا ویدیوی توماس رو برای مایکل فرستاده بود و این در حالیه که توماس خیلی داره میلرزه، بدنش انقدر ضعیفه که نمیتونه روی پاهاش وایسه و هی میخوره زمین، هی میاد بلند شه ولی نمیتونه راه بره، میخوره زمین. یعنی ببینید چقدر توانایی بدن این بچه به خاطر غذا نخوردن و سرمای زیاد کم شده. گرمای بدنش انگار رفته. و یه سری متن زیر این ویدیو نوشته بود. این متنا رو برای مایکل ارسال کرده بود که داشت توی این متنا توماس رو مسخره می کرد. وای که من چقدر از این متنایی که بینشون رد و بدل شده بود ناراحت شدم. بعد از اینکه دارن توماس رو مسخره میکنن به خاطر شرایط وحشتناکی که داره، انجلا برای مایکل مینویسه میبینی که داره میلرزه. مایکل میگه که آره داره میلرزه و مجدد شروع میکنن مسخره کردن توماس. انجلا بعدش برای مایکل مینویسه دلیل لرزیدنش چیه؟ میدونید، با یه حالت مسخره کردن، حالتی که انگار من خودم جوابو میدونم ولی میخوام تو هم بگی راجع بهش با هم جوک بسازیم و بخندیم. مایکل میگه چون که باید اینجوری تنبیه میشد، حقش بود. و انجلا در جواب میگه فکر نمی‌کنی بسشه؟ بهتر نیست از گاراژ بیاد بیرون، ممکنه مردم ببینن، مردم بفهمن.
خیلی عجیبه. نمیگه ممکنه توماس جونش رو از دست بده، نمیگه ممکنه این بچه بر اثر گشنگی بمیره، نمیگه این بچه ممکنه بر اثر سرما جونش رو از دست بده، میگه ممکنه مردم ببینن بفهمن. کاراگاه‌ها بعد از دیدن این فوتیج ها، بعد از بررسی این متن ها دیگه 100% به این نتیجه میرسن که تمام مدت این بچه‌ها تحت آزار و خشونت خانگی توسط این زوج قرار میگرفتن. مایکل و انجلا 100% در جریان شرایط افتضاح این کودک‌ها بودن. در واقع خودشون این شرایط رو به وجود آوردن. دارن بابتش جوک میسازن. دارن مسخره میکنن اون کودک رو. اصلا نمیدونم واقعا باید چی بگم. حتی توی یه دونه از این ویدیوها برای روزای آخریه که توماس زنده است، انجلا یه حرف خیلی عجیبی میزنه. یکی از بچه‌ها از انجلا میپرسه که مامان چرا توماس نمیتونه درست راه بره؟ چرا وقتی میخواد رو پاهاش وایسه میخوره زمین؟ انجلا میخنده، میگه به خاطر اینکه هایپوترمیک براش اتفاق افتاده، یا همون سرمازدگی. تو میدونی بچه در معرض این همه سرما قرار گرفته، گرمای بدنش رو از دست داده در حدی که نمیتونه راه بره و خیلی راحت داری میخندی و دلیلش رو به یکی از بچه‌ها توضیح میدی. بچهش ازش میپرسه که این یخزدگی یعنی چی؟ و انجلا میگه مثلا وقتی یکی رو با آب خیلی سرد میشوری این اتفاق براش میفته. و این دقیقاً کاری بود که با توماس کرده بودن. دقیقاً جزو همون روزهایی بود که توماس رو تنبیه کرده بودن و با شیلنگ آب یخ روش گرفته بودن. اتفاقاً برای کارآگاه‌ها هم همین سوال پیش میاد. اینجا که این حرف رو از انجلا میشنون، کارآگاه‌ها اینجوری بودن که یعنی چی؟ یعنی این بچه رو با آب یخ شستید؟ و شروع میکنن بیشتر تحقیق کردن، فوتیج ها رو بیشتر چک کردن و میبینن بله متاسفانه بارها و بارها این کار رو انجام دادن روی این بچه. دقیقاً اتفاقی بود که برای توماس افتاده بود. این دقیقاً دلیل مرگ این بچه بود. چند ساعت قبل از اینکه جونش رو از دست بده با آب یخ شسته شده بود. همون جوری خیس گذاشته بودنش توی گاراژ، در حالی که حتی یه پتو یا یه حوله یه لباس بهش نداده بودن و ولش کرده بودن به حال خودش. و این بچه بعد از چند ساعت بر اثر یخزدگی جونش رو از دست داده بود. میرن فوتیجایی که دقیقاً مربوط به همون روزیه که توماس مرده رو نگاه میکنن. میبینن که مایکل وارد گاراژ میشه، میبینه توماس دیگه تکون نمیخوره، توماس رو بر میداره، میبره توی حموم، میذارتش توی وان حموم، شروع میکنه آب وانو پر کردن با آب گرم. پس تو فهمیدی این بچه به خاطر سرما مرده، درسته؟ احتمالاً امید داشت که توماس به هوش بیاد، اما من فکر میکنم توی این پوینت توماس جونش رو کامل از دست داده بود. و این در حالیه که انجلا هم توی حموم وایساده. حالا اینم بهتون بگم هرس بخورید. گفتم بهتون دیگه همه جای خونه دوربین مدار بسته داشت، حتی داخل دستشویی و حموم و اینا، یعنی موقع جیش کردن و پیپی کردن هم همه رصد میشدن. انجلا وایساده داره موهاشو جلوی آینه دستشویی حموم درست میکنه و این در حالیه که توماس مرده. مایکل تو وان گذاشتتش، داره هی آب گرم میریزه روش و خیلی همین دوتا ریلکسن. یعنی اصلا نه مایکل برمیگرده به انجلا میگه که وای توماس مرده، توماس جونش رو از دست داده، نه اصلا انجلا برمیگرده نگاه کنه ببینه خب اوکی این جسد یک بچه از پشت من. اینقدر ریلکس داره موهاشو درست میکنه جلوی آینه. یک عالمه آب گرم میریزه روی توماس مایکل و بعد از این که میبینه نه توماس واقعا دیگه زنده نمیشه، جونش رو از دست داده، با 911 تازه اون موقع بود که تماس میگیره. حتی باز دوباره بعد از تماسش با 911 هم توماس رو از وان میکشه بیرون، پتوینا دورش میپیچه به هوای اینکه یه ذره بدن این بچه گرمتر شه که وقتی پلیس تیم پزشکی میرسن نفهمن این بچه بدنش خیلی سرده. ولی فایده نداره، سرما میگن تا استخون طرف نفوذ کرده. واقعا منم فکر میکنم راجع به این بچه همین بود. یعنی نمیتونم تصور کنم چقدر باید شدت سرما زیاد باشه که یک کودک از سرمای شدید جونش رو از دست بده. تمام این فوتیج ها کافی بود برای اینکه این دو نفر رو بکشن به دادگاه. اما در کنار تحقیقاتشون یه چیز دیگر رو هم متوجه میشن. تازه اینجا میفهمن که جاستینا و معلم‌ها و مدیریت مدرسه چقدر ریپورت کرده بودن، چقدر شکایت کرده بودن و بارها گفته بودن که بابا این زوج از بچه‌ها سوء استفاده میکنن.
و هیچ کس به حرفشون گوش نداده بود. از تعداد تماس‌هایی که مدرسه با CPS گرفته بود، فقط نامبرش رو بهتون بگم، 50 بار مدرسه تلاش کرده بود به CPS بگه این بچه‌ها جونشون توی اون خونه در خطر، زندگی مناسبی ندارن با مایکل و انجلا، و CPS 50 بار فرصت داشت از سمت مدرسه این تماس‌ها رو جدی بگیره، اما نگرفته بود و در نهایت ختم میشه به مرگ توماس. طبیعتاً ریاکشن مایکل رو هم میدونید توی این ماجرا چیه دیگه، میشه حدس زد. میگه که نه، شرایط بچه‌ها خیلی هم خوب بود، ما 6 تا بچه رو داشتیم با هم بزرگ میکردیم، بالاخره وقتی شما 6 تا بچه رو با هم بزرگ کنید شرایط یه مقدار سخته، نمیتونید به همه چیز بچه‌ها اهمیت بدید. اوکی، مرد حسابی، اگر از پس نگهداری 3 تا بچه در کنار 3 تا بچه زنت بر نمی اومدی، بی خود کردی اینقدر اصرار داشتی که حضانت این بچه‌ها رو بگیری. خب آخه برای چی؟ فقط به چه قیمتی؟ به قیمت کل کردن؟ ارزششو داشت؟ و اینکه چی میگی شرایط این بچه‌ها خوب بود؟ کاراگاه‌ها فوتیجا رو دیدن، چی تو داری میگی؟ حتی یه کار دیگه هم میکنه، میاد یه خیریه را میندازه. میگه که مراسم خاکسپاری توماس خیلی پرهزینه است، پرخرجه، و چون یهویی این اتفاق برای توماس افتاد، ما آمادگی دادن این هزینه رو برای مراسم خاکسپاریش نداشتیم و مردم لطفاً به ما کمک کنید. نمیدونم یه آدم چقدر میتونه وقیح باشه. این خیریه آنلاینی هم که زده بود با یه متن خیلی احساسی توش نوشته بود که من پسر 8 سالم و بر اساس یک تصادف از دست دادم و چون که خیلی اتفاقی توماس از دنیا رفت، از پس هزینه‌های خاکسپاریش بر نمیام. هر کسی که میتونه مقداری به ما کمک کنه، ما واقعا ممنونش میشیم. خب همه آدما هم که از داستان خبر ندارن. من الان دارم برای شما تمام جزئیات رو میگم. این اخبار هنوز اصلا پخش نشده، هنوز دادگاه نکشوندن اینا رو. خیلی از آدما این چیزا رو نمیدونستن و همین میشه که $10,000 از این دونیشن جمع میکنن. البته این رو هم بگم، بعد از اینکه پلیس تحقیقاتش رو کامل میکنه، این دونیشن آنلاین رو میبنده، پول تمام افرادی هم که یه پولی اهدا کرده بودن رو بهشون برمیگردونن، به خاطر اینکه شماها قتل انجام دادین و بابت قتل نمیتونید از مردم درخواست کمک و پول کنید. بعد از بررسی‌های کامل پزشکی قانونی، پرونده توماس وارد بخش جنایی میشه، چون کاملا یک قتل بود. سوای نوع مرگ توماس که نیروی پزشکی هم این موضوع رو تایید میکنه، روی بدنش پر از آثار زخم و کبودی بود و تمام این آثار فقط و فقط به دلیل کتک خوردن‌های مکرر به وجود می اومد. حالا اصلا سوای فوتیج هایی که وجود داره و خب این پرونده قطعاً تبدیل شده به یک پرونده جنایی. این به این معناست که مایکل و انجلا باید دستگیر بشن. ما الان توی سال 2020 هستیم. مایکل و انجلا رو دستگیر میکنن به اتهام قتل و کودک آزاری. دخترهای انجلا رو میدن به پدر اصلیشون. انجلا هم خب با یه آقایی یه مدت زندگی مشترک داشت که اون 3 تا بچه رو با هم داشتن، بعد اومده بود با مایکل آشنا شده بود دیگه. 2 تا بچه‌های دیگر رو هم میدن به جاستینا. بالاخره بعد از این همه تلاش، اما خب در حالی که یکی از بچه‌هاش مرده، 2 تا بچه دیگه برمیگردن پیش جاستینا، حضانتشون میاد با جاستینا. زمانی که اندرو و انتونی اومدن تا با جاستینا زندگیشون رو بگذرونن، شرایط خیلی بدی داشتن. سوای شرایط افتضاح فیزیکی که درگیرش بودن، بیش از حد لاغر شده بودن، خیلی کثیف بودن. اونا هم دمای بدنشون خیلی پایین بود و کبودی‌ها و زخمایی که روی بدنشون وجود داشت. تمام چیزهایی که در طول پرونده با هم مرور کردیم، از نظر روانی خیلی حالشون بد بود. خب طبیعتاً این تنبیه‌ها، آزار و اذیت‌ها و شکنجه‌ها و کودک آزاری از نظر روانی هم روی این بچه‌ها تاثیر گذاشته. اما یه موضوع دیگه هم خیلی این بچه‌ها رو اذیت می‌کرد، اونم این که برادرشون توماس دیگه بینشون نبود و هضم این موضوع برای 2 تا کودک سخته.
الان هر دوی این بچه‌ها درگیر PTSD بودن. من PTSD رو توی پرونده‌های قبلی هم توضیح دادم، بیشتر از این باز نمی‌کنم. همون اضطراب پس از سانحه میشه به فارسی. اگر که مایل هستید بیشتر راجبش بدونید، جدید هستید، پرونده‌های قبلی من رو هنوز ندیدید، دعوتتون می‌کنم که راجبش گوگل کنید، چون یه ذره خارج از مبحث جنایی میشه اگر بخوام توضیح بدم. به هر حال جاستینا شروع می‌کنه بچه‌ها رو بردن به تراپی. 1 ماه الان گذشته و تازه بچه‌ها شرایطشون جوری شده که میتونن راجع به اتفاقایی که توی اون خونه براشون میافتاد با جاستینا و با تراپیستشون صحبت کنن. چیزایی که انتونی و اندرو تعریف میکنن واقعا میتونه شنیدنش اذیت کننده باشه. اگر که فکر میکنید در حال حاضر توی شرایط روحی مناسبی نیستید و نمیخواید که بشنوید، توصیه میکنم 2-3 دقیقه از ویدیو رو بزنید جلو. بچه‌ها برای جاستینا تعریف میکنن که گاهی مایکل و انجلا ما رو میبردن توی خونه‌های غریبه‌ها، خونه‌هایی که ما تا به حال پامون رو توش نذاشته بودیم. اصلا اون آدما رو نمیشناختیم و معمولا توی اون خونه‌ها 3 نفر 4 نفر آدمای غریبه منتظر ما بودن که بیایم. یه حالتی بود که انگار نمایش میخواستن ببینن، نمایش آزار رسوندن به انتونی و توماس و اندرو. وقتی که بچه‌ها میرفتن توی این خونه‌ها دست و پاشون رو میبستن و اینا همه در حالیه که مایکل و انجلا هم حضور دارن و دست و پاشون رو میبستن، کتکشون میزدن، دهنشون رو میبستن و خیلی اوقات مجبورشون میکردن که ادرار و مدفوع خودشون رو بخورن و یا فلفل میریختن تو دهنشون. بعد از این کارا اون چند نفر بزرگسالی که توی اون خونه ها بودن بچه ها رو میبردن توی یه اتاق و کاملا بهشون تجاوز میکردن. من جزئیات رو بیشتر از این بیان نمی کنم از این تجاوزی که به این بچه ها صورت می گرفت، چون احساس می کنم هم روان خودم نمی کشه و همین که نیازی هم نیست خیلی دیتیلز اینجور چیزا بیان شه. مهم اینه که الان اون یکی از این بچه ها جونش رو از دست داده، اما در همین حد بهتون گفتم که بدونید تمام مدت این بچه ها تحت خشونت جنسی، جسمی، روانی، خشونتی نبود که بشه انجام داد روی بچه‌ها و این 2 دیو 2 سر انجام نداده باشن روی این بچه‌ها. این تجاوزها خیلی شدید بود، خشونتش خیلی بالا بود. خیلی وقتها یعنی جاستینا میفهمه خیلی از آثار کبودی رو بدن این بچه‌ها اصلا به خاطر همون موارده، یا خیلی وقتها وقت این بچه‌ها انقدر بهشون تجاوز صورت میگرفت که اصلا نمیتونستن درست راه برن. شنیدن این حرفا برای جاستینا خیلی سخت بود و وقتی که از بچه‌ها میپرسه یادتونه اسم اون آدما چی بود یا خونشون کجا بود، میگن که نه ما اسمشون رو نمیدونستیم، حق نداشتیم اسمشون رو بپرسیم، آدرس خونه رو هم بلد نبودیم، اما اگر توی خیابون بریم و خونه ها رو ببینیم، قیافه خونه ها رو که نگاه کنیم یادمون میاد که کدوم خونه ها بودن. متاسفانه جاستینا بعد از اینکه این حرفا رو از بچه‌ها میشنوه به پلیس گزارش میده، اما از اونجایی که مدت زیادی از این تجاوزها گذشته بود، از اونجایی که هیچ اسمی نداشتن، آدرس و لوکیشنی نداشتن بدن، پلیس این موضوع رو پیگیری نمیکنه و دادگاه مایکل و انجلا به خاطر تجاوز جنسی جلو نمیره. یعنی اصلا این مسائل توی دادگاهشون مطرح نمیشه. مایکل و انجلا 1.5 سال توی زندان مونده بودن تا دادگاهاشون شروع شه و تصمیم میگیرن که براشون دادگاه‌های مجزا درست کنن، تشکیل بدن در واقع. و از اونجایی که ما توی پرونده‌های قبلی، پرونده‌ای که کاپل‌ها جنایت انجام میدن و رفتارشون رو میدونیم چجوریه، میتونیم حدس بزنیم رفتار این 2 نفر، این که تقصیر رو بندازن گردن یکی دیگه شروع میشه. مایکل میگفت انجلا تمام مدت داشت به بچه‌ها ظلم میکرد، زورگویی میکرد. انجلا میگفت اینا همه زیر سر مایکل بود، مایکل این کارا رو میکرد، مایکل از من میخواست که من همین ظلم و خشونت ها رو بکنم. اما خب چیزی که ما از فوتیج ها میدونیم اینه که 2 تاتون خراب کردین. واقعیت هر 2تون مسئولید، هر 2تون به یک اندازه داشتید ظلم نشون میدادید به این بچه‌ها. مایکل ادعای بیگناهی میکنه. تیم دفاعیش میگن که شاید مایکل
یه سری رفتارهای بد با توماس داشته، اما هرگز به قصد و هدف این نبوده که توماس بمیره. نمیدونم با وجود این همه مدارک و شواهد اصلا چطور روشون میشه همچین حرفایی رو بزنن. اصلی ترین مدرکی که پلیس دستش بود اون فوتیج های داخل دوربین مدار بسته بوده تو خونهشون. اگه شما 2 دقیقه این فیلم ها رو ببینید تا چند روز خوابتون نمیبره. بعد وکلاش اومدن میگن نه پدر بدی نبوده. اینقدر این فیلم ها افتضاحه، اینقدر شرایط این بچه ها بد بود که اصلا قابل توصیف نیست. من یه جاهایی در طول پرونده نمیدونستم یه سری چیزا رو چجوری برای شما تعریف کنم که اعصابتون بکشه گوش کنید. باز تیم وکلای مایکل همچین حرفی رو میزنن، میگن که توماس درگیر آتیزم بود، رفتاراش خارج از کنترل بود، خیلی رفتاراش افتضاح بود، اصلا نمیشد این بچه رو نگه داشت، مایکل رو عصبانی میکرد. اما سوال من اینه چطور جاستینا این چیزا رو با توماس تجربه نمیکرد؟ چطور بچه‌ها وقتی پیش جاستینا بودن آتیزمشون یهو میرفت، آتیزمشون یهو غیب میشد؟ دادستانی صبر میکنه که تیم وکلای مایکل حرفاشون رو بزنن، داستاناشون رو ببافن. بعد از تموم شدن این دفاع کردناشون میاد و تمام ویدیوها رو توی دادگاه پخش میکنه. ویدیوهایی که توش بارها توی روزهای مختلف نشون میداد که مایکل چجوری داره به این بچه‌ها ظلم میکنه، چجوری داره کتکشون میزنه، چجوری ولشون میکنه توی یه جای سرد، چجوری بهشون آب یخ میپاشه، چجوری داره بهشون گشنگی میده. بچه‌ها توی جیش و پیپی خودشون غلط میزنن. تکسایی که با انجلا رد و بدل میکردن و ضعیف شدن این بچه‌ها، شکنجه شدن این بچه‌ها رو مسخره میکردن. اینا همه توی دادگاه پخش میشه. مایکل گناهکار بود و متهم میشه به قتل درجه 2. اما باز اینجا وکلاش میان یه حرف دیگه ای میزنن، میگن که فراموش نکنید مایکل جزو پلیس بوده، توی بخش پلیس کار میکرده و یک تخفیفی بهش بدید. حتی خود مایکل هم یک نامه‌ای مینویسه خطاب به قاضی که افکار مردم رو بتونه مقداری عوض کنه، چون پرونده یه جوری بود که واقعا همه متنفر شده بودن از این زوج. من حالا خیلی خلاصه بخوام این متن استیتمنتش رو براتون تعریف کنم، توش نوشته بود که من خیلی متاسفم، خیلی اشتباه کردم، من با تمام وجود عاشق توماس بودم، قلبم شکسته از این که توماس جونش رو از دست داده، من هرگز نمیخواستم بچم بمیره و متاسفانه الان از اشتباه هم درس گرفتم. اوکی، الانه که دیگه توماس مرده درس گرفتی؟ خیلی حرف توی این پرونده زیاده، حرف برای زدن هست. من واقعا خیلی جاها توی پرونده میخواستم یه سری چیزا بگم از خودم ولی جلوی دهنم رو گرفتم، گفتم ولش کن، بذار من فقط داستان رو تعریف کنم، نظر شخصی خودم رو نگم. اما اینجا واقعا لازم میدونم چند تا چیزو به شماها یادآوری کنم در رابطه با این استیتمنت پدر مهربان و دلسوزی که الان مایکل بهش تبدیل شده. مورد اول، مایکل اصلا بچه‌هاشو دوست نداشت. بارها در طی پرونده بر اساس ویدیوهایی که جاستینا گرفته، بر اساس فوتیج هایی که داخل خونهشون پلیس به دست آورده، واضحه به ما نشون داده هرگز علاقه ای نداشته به این بچه‌ها. تنها حسی که روی این بچه‌ها نداشته عشق و علاقه بوده. حس نفرت داشته بله، حس بی‌توجهی داشته بله، هزاران حس وجود داشته، اما عشق و علاقه از این آدم دیده نمیشد نسبت به بچه‌هاش. مورد دوم، توی استیتمنتش یه جا میگه که من اشتباه کردم و یه جاهایی نباید توماس رو تنبیه میکردم. این حرف هم اشتباهه. اولا که شما یه جاهایی این بچه‌ها رو تنبیه نکردی، 24/7 داشتی این بچه‌ها رو تنبیه میکردی. هر از گاهی تنبیه کردن با تمام روز تنبیه کردن خیلی فرق میکنه. دوم این که شما تنبیه نمی‌کردی این بچه‌ها رو. ببینید مرز خیلی زیادی هست، فاصله زیادی هست بین تنبیه کردن و شکنجه کردن. کاری که شما داشتید میکردید شکنجه کردن بچه‌ها بود، از تنبیه گذشته بود. حالا اصلا فارغ از این که آدم نباید هیچ تنبیه فیزیکی برای بچه‌هاش انجام بده، اصلا این موضوع به کنار، تو در حد همون تنبیه هم نگه نداشته بودی مسائل رو. تو قشنگ داشتی آزار و اذیت شکنجه هایی که تو زندان ها رو زندانی انجام میدن رو بچه‌های 7-8 سال 6 سال 5 ساله انجام میدادی. اگر واقعا حرف اون دوتا کودک درست باشه، تو داشتی بچه‌ها رو میبردی تا سوء استفاده جنسی بهشون صورت بگیره.
توسط یه مش آدم پدوفایل مریض لنگه خودت و همسرت. و من باور میکنم حرف این بچه‌ها رو. حالا دلایلشو میگم، در نهایت شما مثل همیشه نظرتون رو برای من بنویسید. این دوتا کودک هیچ تصوری از آزار و اذیت جنسی ندارن، برای همین من میگم حرفشون رو باور میکنم. ببینید چیزایی که تعریف میکردن، من حالا خیلی خلاصه بهتون گفتم، این محتوا خیلی اذیت کننده بود اگر میخواستم وارد دیتیلش شم. جزئیاتی که انتونی و اندرو داشتن به جاستینا میگفتن در رابطه با سوء استفاده جنسی که صورت میگرفت براشون، جزئیاتی نیست که کودکان همینطوری بدونن و بلد باشن و یاد بگیرن، مگر اینکه توی اون شرایط خاص قرار بگیرن، تجربهش کرده باشن. و از اونجایی که من دقیقاً قبل از شروع این پرونده به صورت اتفاقی 4-5 تا پرونده دیگر رو هم داشتم بررسی می‌کردم که توی تمام اونا هم همینطوری مادرها، پدرها از بچه‌هاشون سوء استفاده می‌کردن و خیلی از این سوء استفاده ها هم شامل سوء استفاده های جنسی میشد. همشون یک الگوی یکسانی دارن. انتونی و اندرو از کجا میتونستن این داستان رو از خودشون در بیارن؟ فقط در صورتی امکان پذیره که متاسفانه توی این شرایط قرار گرفته باشن دیگه. پس برمیگردیم به حرفی که مایکل زده، من فقط یه تنبیه ساده میکردم. نه، اینا تنبیه نبوده برای بچه‌ها. توی خیلی از فوتیجا این مشخص بود که مایکل فقط با بچه‌ها تنهاست و همچنان داره اذیتشون میکنه، و یا برعکس انجلا تنهاست و باز داره این بچه‌ها رو اذیت میکنه. اینو چرا دارم منشن میکنم؟ اون بخشی که مایکل گفته نه انجلا میگفت من با بچه‌ها اینجوری رفتار کنم، یا برعکس اون بخشی که انجلا میگفت من تحت ستم مایکل بودم، مایکل از من میخواست با بچه‌هاش اینجوری رفتار کنم، اینا همه کشکه، اینا همه چرته. شما هر دوتون بارها توی موقعیت‌هایی بودید که تنها بودید، پارتنرتون کنارتون نبود و باز هم تصمیم گرفتید که این آزار و اذیت‌ها و خشونت‌ها رو انجام بدید. راجبش جوک تعریف کردید، واسه هم جوک ساختید. نه، نندازید گردن هم دیگه. هر کدومتون اندازه خودتون سهیم هستید در این جنایت. شاهدهایی میان توی دادگاه انجلا شهادت میدن که ما همیشه میدونستیم و دیده بودیم که انجلا نه تنها خیلی حوصله بچه‌های خودش رو نداشت، بلکه حوصله بچه‌های مایکل رو هم نداشت. در واقع میشه گفت از بچه‌های مایکل متنفر بود. چیز عجیب دیگه‌ای که توی دادگاه‌های انجلا به چشم من اومد این بودش که به عنوان آخرین استیتمنتش هیچ حرفی نزد. هیچ صحبتی نکرد که خب خیلی عجیبه، چون این آخرین فرصت برای شخصیه که متهم شده به یک جرمی و معمولاً توی یه همچین شرایطی طرف حداقل تلاش میکنه بگه من پشیمونم، ابراز پشیمونی کنه، عذرخواهی کنه، طلب بخشش کنه که حالا شاید 1-2 سال چند سال بهش کمتر حکم بدن. اما انجلا سکوت میکنه. حکم نهایی هم برای انجلا دقیقاً مثل مایکل بود. اون هم به قتل درجه 2 متهم میشه. 25 سال از عمرش رو باید توی زندان میگذروند. خیلی حکم کمیه به نظر من. قاضی بعد از اینکه این حکم رو به انجلا اعلام میکنه حرف جالبی میزنه. من حرف قاضی رو میخوام عینش رو بهتون بگم. میگه که اوایلش که دادگاه شروع شد من با خودم فکر میکردم شاید تو داری درست میگی انجلا، شاید واقعا تمام این کارها رو مایکل کرده بوده، اما وقتی که مدارک و شواهد رو دیدم متوجه شدم که نه، هر دوتون شیطان هستید و میخوام مطمئن شم که 25 سال از عمرت رو توی زندان داری میگذرونی. من هر از گاهی قطعا میام به اون زندانی که تو داری توش بقیه عمرت رو میگذرونی سر میزنم و امیدوارم که توی اون زندان یه گاراژ باشه که توش هیچ تختی نداشته باشه، هیچ گرمایی نباشه، زمینش سرد باشه، هیچ پتو و بالشی رو در اختیارت نذارن و خیلی وقتها تا سرحد مرگ یخ بزنی. این حرف قاضی در واقع اشاره به تمام آزار و اذیت‌هایی که این دو نفر سر این بچه‌ها آوردن. بعد از این دادگاه‌ها مردم خیلیشون تظاهرات انجام میدن بر علیه سازمان حمایت از حقوق کودکان که این سیستم خیلی مشکل داره، به تنها چیزی که اهمیت نمیده حقوق کودکانه. این چه سیستمیه که به یک قبض $10 پارکینگ اگر پرداخت نشده باشه سریع رسیدگی میشه، طرف اسمش میره تو لیست مجرمین قضایی، ولی وقتی 2 نفر کاپل میتونن به این راحتی از بچه‌ها سوء استفاده کنن و
این همه بار هم گزارش بابتش داده میشه، این سازمان، این سیستم میگه که نه، من که نشنیدم، اون $10 پارکینگ حبسش مهمتره. این رو هم من بگم خیلی برای جاستینا توی این پرونده ناراحتم و نمیتونم تصور کنم روزی که فهمید توماس جونش رو از دست داده چه حالتی بود. چون جاستینا یکی از کسایی بود که توی این پرونده تمام تلاشش رو کرد تا بتونه حضانت بچه‌هاشو بگیره. تمام تلاشش رو کرد تا بچه‌ها رو سالم نگه داره. اما هیچ کس به حرفاش گوش نکرد. تنها کاری که از دستش برمی اومد این بود که بشینه ببینه بچه‌هاش دارن ذره ذره آب میشن، بدنشون کبود میشه، همش با مشکلات مختلف روبرو هستن و با اینکه فریاد میزد هیچ کس صداش رو نشنید. البته جاستینا و مدرسه‌ای که بچه‌ها میرفتن، مدیریت اون مدرسه بعد از این دادگاه‌ها از سازمان حمایت از کودکان شکایت میکنن، درخواست $200 میلیون غرامت میکنن که من تا اونجایی که بررسی کردم توی این شکایت $200 میلیون غرامتشون تبدیل میشه به $3 میلیون. یعنی به جاستینا $3 میلیون غرامت داده میشه. میدونم که پرونده امروز پرونده بسیار سنگینی بود. برای خود من خیلی سنگین بود، باور کنید. شماها حالا یک بار دارید میشنوید. من بارها و بارها مطالب رو خوندم، ویدیوها رو دیدم، عکس‌ها رو دیدم، بارها و بارها چندین روز توی این اخبار بودم و روان من رو خیلی بیشتر تحت تاثیر قرار داده. اما به نظرم مهمه راجع به این چیزا صحبت شه. اصلی ترین دلیل ساخت محتوای جنایی آگاه سازی دیگرانه و مهمه راجع به کودک آزاری صحبت شه. اگر که تا اینجا با من همراه بودید دمتون گرم، خیلی تحمل بالایی داشتید و البته خیلی با معرفت و با مرامید، جزو اون رفقایی هستید که همیشه تا انتهای پرونده ها من رو همراهی میکنید. مثل همیشه میخوام پرونده رو با زنده نگه داشتن یاد قربانی پروندمون به پایان برسونیم. توماس ولوا پسری شاد و دوست داشتنی بود. اون پر از شور و شوق زندگی بود. پسری که با وجود تمام آزار و اذیت‌هایی که توی زندگی میدید، باز دوست‌های زیادی توی زندگی و مدرسش داشت. باز امید داشت به این که فردا ممکنه روز بهتری باشه. همه توماس رو ناامید کردن. پدر خودش، نامادریش، سیستم غذایی، سیستم حمایت از حقوق کودکان، به جز مادرش. مادرش تنها کسی بود که تا لحظه آخر برای آزادی و رهایی توماس از اون خشونت توی اون خونه جنگید. اما متاسفانه نتونست توماس رو نجات بده. تعداد سالهایی که توماس توی این دنیا نفس کشید خیلی کم بود. اما متاسفانه تعداد آزار و اذیت‌هایی که دید بیشمار. یادش زنده و گرامی. ممنون که تا اینجا با من همراه بودید. اگر که فراموش کردید کانال رو سابسکرایب کنید، خوشحال میشم دکمه سابسکرایب رو بزنید از پایین همین ویدیو. اگر که محتوا رو لایک نکردید، همین الان لایک باتن رو بزنید. یادتون باشه کامنت شما برای من خیلی خوندنیه، پس حتما کامنت هم بذارید. مواظب خودتون باشید. دوست دارم تو پرونده بعدی صحیح و سالم ببینمتون و البته به امید روزی که دیگه کودک آزاری توی دنیا نبینیم. بدرود.